علت خرت پشت گلو و سینوزیت و درمان فوری آن در خانه. وارد سردترین فصل سال شدیم و خرت پشت گلو و سینوزیت در این فصل بسیار شایع هستش. سلام، بشرا بیگزاده هستم، پژوهشگر و مشاور سبک زندگی سالم. توی این ویدیو قصد دارم در رابطه با علت و درمان سینوزیت و همچنین خرت پشت گلو صحبت کنم. پس تا انتهای ویدیو همراه ما باشید. اگر بخوایم مشکلات خرت پشت گلو رو مطلقاً و صرفاً با دارو درمان کنیم، ممکنه مشکلات متعددی به وجود بیاد. مثلا برای عفونت‌های ویروسی که باعث ایجاد خرت پشت گلو شده، اگر ما بخوایم از آنتی بیوتیک یا همون چرخوشکن استفاده کنیم، این میتونه باعث ایجاد مشکلات دیگه برای ما بشه. مثلا اینکه میکروب هایی که برای بدن مفید هستن، با بدن دوست هستن و وجودشون برای بدن لازمه، از بین برن. میکروب های مفید یا باکتری های مفید اگر در بدن از بین برن، باعث میشه که سیستم ایمنی بدن ضعیف بشه. این موضوع میتونه باعث ایجاد عفونت های قارچی بشه، چرا که باکتری های مفید تمام میکروارگانیسم های بدن رو تحت کنترل خودشون در میارن. با مصرف آنتی بیوتیک ها میکروب های مفید بدن از بین میره و همین میتونه علت ابتلا به عفونت های قارچی در دهان و گلو باشه. علت های به وجود اومدن خرت پشت گلو: 1. حساسیت یا آلرژی. بعضی از افراد به بعضی از فصول سال حساسیت دارن و دچار آلرژی میشن که میتونن با استفاده از داروهای ضد حساسیت این آلرژی رو تا بخش زیادی کنترلش کنن. برخی دیگه از افراد ممکنه به بعضی از مواد غذایی بدنشون واکنش نشون بده و دچار حساسیت بشن، مثل لبنیات یا ادویه ها که میتونن با کاهش مصرف اونها یا حذف اونها در برنامه غذاییشون این حساسیت رو کنترلش کنن. افرادی که دچار حساسیت و آلرژی میشن میتونن با تقویت سیستم ایمنی بدنشون که با حذف قند و شکر و یا استفاده از ترکیباتی مثل سیر، ویتامین دی، ویتامین سی، زینک که منبع اونها در پرتقال، سبزیجات و میوه هستش، سیستم ایمنی بدنشون رو تقویت کنن. زمانی که دریچه بالای معده بسته نشه، ممکنه اسید معده به مری برگرده یا اینکه از مری بالا بره و وارد گلو بشه که میتونه باعث ایجاد حس ناخوشایند و التهاب و خرت پشت گلو بشه. البته که خیلی از افراد متوجه این بیماری میشن و سرخود متاسفانه از داروهای ضد اسید معده استفاده میکنن که هیچ کمکی بهشون نمیکنه، چرا که علت به وجود اومدن این مشکل کمبود اسید معده هستش. اگر در اکثر اوقات فرد بعد از خوردن غذا دچار سوء هاضمه، نفخ و یا گاز میشه، علتش رفلاکس اسید معده هستش. برای اینکه اسید معده رو بیشتر کنیم، بهتره که یک قاشق غذاخوری سرکه سیب رو همراه با آب میل کنید. سومین مورد ترشح مخاط سینوس ها به پشت گلو هستش. این مورد باعث ایجاد سرفه های فراوان در فرد میشه که دلیلش نفوذ باکتری، قارچ و ویروس در دهان و گلو هستش و علتش هم مصرف آنتی بیوتیک هست. در جمجمه انسان قسمت صورت سوراخ‌ها و حفره‌هایی وجود داره که هوا رو توی خودشون نگه می‌دارن و هوایی که ما تنفس می‌کنیم گرم و مرطوب می‌کنن این حفره‌ها، یعنی ما هوای سرد رو مستقیما وارد ریه هامون نمی‌کنیم. این حفره‌ها اصطلاحاً سینوس ها بهشون گفته میشه که در اطراف چشم، روی گونه و پیشانی قرار دارن. البته که جدا از وظیفه گرم و مرطوب کردن اون هوایی که ما داخل ریه هامون میفرستیم، به عنوان ضربه‌گیر جمجمه هم
عمل میکنن و اگر ضربه‌ای از طرف صورت به بدن وارد بشه ابتدا به دیواره سینوس ها اصابت میکنه و بعد وارد مغز میشه. اگر سینوس ها به هر دلیلی بیمار و ملتهب بشن به اون بیماری اصطلاحاً سینوزیت گفته میشه که به خاطر حالا سرماخوردگی یا حساسیت و آلرژی ممکنه به وجود بیاد و همراه هست با سرفه های فراوون و فردی که سینوزیت داره سینوس هاش دچار التهاب میشه و ترشح خلطگونه‌ای به وجود میاد که باعث اذیت شدن اون فرد میشه، مخصوصا زمانی که دراز کشیده هستش. اونو قشنگ احساس میکنه در پشت گلوش. اگر در زمانی که دراز کشیده هستید این احساسات ناخوشایند رو تجربه میکنید، پیشنهاد میکنیم یک متکایی با ارتفاع مناسب انتخاب کنید تا سرتون رو کمی بالاتر نگه داره تا از سرفه‌های زیاد میشه گفت تا حدودی در امان بمونید. سینوزیت باعث سردردهای شدید میشه در فرد، طوری که اگر دست به سرش بزنه قسمت پیشانی یا اینکه سرش رو به سمت جلو خم کنه درد شدیدی رو در این ناحیه احساس میکنه. راه حل و درمان سینوزیت: اول اینکه به هیچ عنوان سرخود دارو مصرف نکنید. شما میتونید یک قاشق چایخوری نمک دریایی رو در آب جوشیده شده سرد شده حل کنید و با استفاده از یک نتیپاد یا سرنگ بدون سوزن اون محلول رو به این صورت که سرتون به سمت جلو باشه کمی کج کنید. این محلول رو از یک سوراخ بینی وارد کنید تا از سوراخ دیگه خارج بشه. این کار باعث شستشوی سینوس ها میشه و برای از بین بردن میکروب ها، قارچ ها و باکتری ها بسیار مفیده. البته که میشه از سرم های شستشو هم که در داروخونه ها موجود هست استفاده کنید. افرادی که سینوزیت دارن به هیچ عنوان نباید در محیط هایی قرار بگیرن که دود سیگار و یا قلیان هستش یا اینکه در هوای خشک قرار بگیرن چون باعث تحریک سینوس ها میشه. همچنین از برخورد مستقیم سینوس ها با هوای سرد باید به جد خودداری کرد، چرا که باعث ایجاد التهاب و تحریک سینوس ها میشه. این قسمت رو در هوای سرد بهتره بپوشونید. افرادی که سینوزیت دارن ممکنه به خاطر سرماخوردگی، آلرژی یا حساسیت و یا حتی ضعف سیستم ایمنی بدنشون به سینوزیت مبتلا شده باشن. علت ابتلا به سینوزیت میتونه انحراف بینی، حساسیت یا آلرژی، ضعف در سیستم ایمنی بدن یا اینکه قرار گرفتن اون فرد در محیطی که پر از دود هستش باشه. اگر خلط رو در پشت سینوس ها، حنجره و گلو احساس کردید از دهانشویه استفاده کنید. دهانشویه رو 20 تا 25 ثانیه غرغره کنید و بیرون بریزید و این کار رو هر 12 ساعت یک بار انجام بدید. یود خاصیت ضد میکروبی بسیار قوی داره و میتونه میکروب ها رو تا حد زیادی نابود کنه. پیشنهاد میشه که از نمک های یوددار برای غرغره کردن هم استفاده کنید. اگر این ویدیو رو دوست داشتید لایک رو فراموش نکنید. این ویدیو رو برای دوستان و آشنایانتون بفرستید تا اینکه ما بتونیم به افراد بیشتری کمک کنیم. اگر سوال، انتقاد و پیشنهادی دارید حتما برای ما کامنت کنید. کامنت های شما رو ما میخونیم. کانال خودتون رو سابسکرایب کنید. اگر تا الان سابسکرایب نکردید کلید زنگوله رو فشار بدید، روی گزینه همه یا آل کلیک کنید تا هر زمان ویدیوی جدیدی به اشتراک گذاشتیم به شما نمایش داده بشه. مراقب سلامتیتون باشید.